دلدار مرا ز من میالیس مگر یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یاد شد زیر سنگ آمده آسایش دل کار محالیست مگر یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یاد شد زیر سنگ آمده یک روز در انتظار او پیش شدم یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یاد شد زیر سنگ آمده یک ساعت انتظار سالیست مگر یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یار جان زیر سنگ سلام دوستای عزیز، سارا هستم و من بسیار خوشحال هستم که با یک ویدیوی جدید در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوار هستم که تا آخر ویدیو با ما باشین و این ویدیو بتونه یک ویدیوی جالب براتون باشه. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای ملی یا مردمی افغانستان است که به انتخاب یکی از دوستای ما این ویدیو آماده میشه. در آغاز ما میخوایم که از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر که شما ویدیوها رو میبینین، لایک میکنین و کامنت های زیبای شما بسیار انرژی بخش هستند دوستای عزیز. لطفا لایک و کامنت فراموش نکنین و اگر امکاناتش دارین دوستای عزیز لطفا این کانال با دیگر دوستایتان معرفی بکنین دوستای عزیز. و میخوایم یک تشکری بسیار خاص داشته باشیم از دوستای ما که ممبرشپ از این کانال خریدن تا که بتونن درس‌های آنلاین ما را تعقیب بکنن. درس‌های آنلاین ما روزهای یک شنبه از ساعت 4 تا 5 به وقت اروپای غربی جریان داره که هر کسی که میخواد که شامل درس‌ها شوه در لینکی که در زیر ویدیو ما گذاشتیم به کلیک کنه و تمام مرحله را طی میکنه و بسیار آسانی میتونه که در درس‌های آنلاین ما شرکت کنن. دوستای عزیز شما مطمئن باشین که در درس‌های آنلاین شما به بسیار خوبی میتونین که خود رشد بدین از نگاه دانش و فهم موسیقی، یعنی یاد میگیرین که چی رقم بنوازین و مخصوصا چی رقم بخونین. دوستای عزیز میریم و این آهنگ بسیار زیبا یک جا کار میکنیم. یا مولا دلم تنگ آمده. من نمیفهم که این کمپوز از کی است و 4 بیتی هایش که 4 بیتی های معلومی هستن که اینا معلوم نمی باشن اکثرا که شاعرشون کی هستن. دوستای عزیز این آهنگ در فریجن اسکیل جوش شده، یعنی راگ بهروی، مربوط تات بهروی و راگ بهروی می باشه. دوستای عزیز این بر شما ارتباط داره که با احساس راگ بهروی میخوانین و یا نمیخوانین، ولی نوت‌هایش همون نوت‌ها هستن. دوستای عزیز این آهنگ من میخوایم که عزف بخونم. ساری کاما پا دانی سا سانی دا پاما کرے سا. ملودی از 10 شروع میشه از اینی قسمت
دوستای عزیز شما دیدین که در این آهنگ از دو ری استفاده شده. یک قسمتش در شروع آهنگ میتونین استفاده کنین. دیگه قسمتاش موسیقی است که در بین بعد از استایی و انتری اول استفاده میشه. آهنگ از گه شروع میشه. دلدار مرا ز من ملالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. اینمی تمام آهنگ اینمی رقم تکرار میشه. دوستای عزیز آهنگ ساده است اما بسیار مهم است که با چی احساس بایدش بخونی. احساسی که در این آهنگ ضرورت است این بسیار زیاد مهم است. خود آهنگ مشکل نیست. من امروز یک انگشتش می نوازم. دلدار مرا ز من ملالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. آسایش دل کار محالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک روز در انتظار او پیر شدم، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک ساعت انتظار سالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. تمامش یک رقم بود دوستای عزیز. یک بار دیگه من امروز یک انگشت می نوازم که شما خوبتر متوجه شدین. دلدار مرا ز من ملالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. آسایش دل کار محالیست مگر، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک روز در انتظار او پیر شدم، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک ساعت انتظار
شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. ریتمی که دیگه استفاده میشه دادره هیراتی است. میره با تمپوی 20 در اپلیکیشن دوست ما که میشه به شما معرفی کردیم تمرین میکنیم. دلدار مرا ز من ملالیست مگر یا مولا دلم تنگ آمده. شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. آسایش دل کار محالیست مگر یا مولا دلم تنگ آمده. شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک روز در انتظار او پیر شدم یا مولا دلم تنگ آمده. شیشه دلم یار جان زیر سنگ آمده. یک ساعت انتظار سالیست مگر یا مولا دلم تنگ آمده. شیشه دلم